رنج دنیا برکشیدم، ارزش مادر نشد. سیم و زر را برکشیدم، قیمت مادر نشد. آنچه خوردم هر لذیذ در تمام عمر خود، لذت شیر سفیدش قیمت طلا نشد. صد هزاران صوت و ساز جمع کردم آنقدر، هیچ نوای فارم چون اله مادر نشد. دوستان عزیز، این شعر به قلم برادر عزیزم جمشید جان تعلق دارد و میخواهم که این شعر را به همگان رسانید و البته باعث خوشحالی و خرسندی هر یک مادر تاجیک و تاجیک زبان میگردد.